السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان و برادران عزیز، هموطنان عزیز، الله سبحانه و تعالی هر یک کدام ما و شما را نیابان باشه از تمام بلاها و آفتهای زمینی و آسمانی. انشاءالله که با نزدیکی دعاهایی که برای نجات یافتن از سحر و جادو و از جن و شیاطین، انشاءالله که بخواست الله همونها را ثبت میکنیم و ضبط میکنیم، روان میکنیم. جو مکان فرصت خوب نبود برای اونی که همونها را ضبط کنیم. انشاءالله که در ویدیوهای آیند انشاءالله که همون ویدیوها را برای شما مطرح میکنیم. بسیار انسان ها برای ما مراجعت میکردن برای چی؟ برای حج رفتن. الحمدلله با همراه یک کمپانی بگیم دگور زکرچیت کردیم تا اینکه ساق و سلامت بتانند ببرند مردم حاجیان خود را با همراه زفترکش، یعنی هم اوژن هم زفترک میتن و جای خو از مکه بسیاری حاجی وقتی که وقت حج رفتم از مکه تخمینا 10 کیلومتر 12 کیلومتر دور خانه میتن. یعنی گو وقت میشه که اتوبوس نمیشه و گو وقت میشه مشکلی زیاد. این کمپانی است که الحمدلله خانه ها نزد کعبه هستند. خانه هایی که در مدینه هستند 300 متر هست، 300 متر از مسجد حرام، یعنی از مسجد پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم در خدمون مدینه منورش میگن. اما مسجد الحرام مسجدی که است به نام در عربستان رو مسجد الحرام میگن. الحرام، حرم المکیه، حرم المدنیه، حرم مکه و حرم مدینه. المهم که انشاءالله که برای تماس گرفتن، برای پولنستی اینفورماسیون گرفتن، همه چیزش انشاءالله رقم ها در روی اکران میتونین که انشاءالله زنگ بزنین. یعنی برادرها در خدمت هستن، با زبان تاجیکی میتونین که حرف بزنین، گپ بزنین، هم اصولش میفهمونتونه. میرین با آفیس، در آفیس یعنی زکرچیت میکنین، در گوار مینویسین، همش کلگیش گفتی گپا جور میکنین و بعد انشاءالله که معین میکنین وقتی حج رفتن همش انشاءالله که براتون میسر میگردن. هم خاطر شرایط دارین، شرایط مهیا است، میتونید که انشاءالله بخواست الله سفر کنین به خانه خدا تا اینکه از یعنی فرصت استفاده ببرین. این روز شرایط دارین، شاید که فردا شرایط نشود. از همون خاطر ما نمیدونیم که فردا چی گپ میشود. فرصت را استفاده ببرین انشاءالله به خانه خدا، به زیارت خانه خدا تا اینکه خداوند گناهان عفو کنه، گناهان هر یک کدیم ما و شما را عفو و مغفرت بگردانه و از تمام بلاها انشاءالله ما و شما را نیابان باشه تا اینکه حج رفتیم آمدیم زندگی خود تأخیر بیاوه، دیگرگون شوه. انشاءالله ما همیشه در خدمت هستیم. با دعا